مهمه که ما بزرگترها سعی کنیم که محیط پر از عشق و احترام رو برای بچه ها تدارک ببینیم و امنیت رو برای بچه ها فراهم کنیم. ولی این بدین معنی نیست که به بچه هامون بچسبیم و استقلال فکری و عملکردی اونها رو خدشه‌دار کنیم. برخی از پدر مادرها فرزندشون رو وابسته بار میارن، یعنی در همه امور به جای بچهشون تصمیم میگیرن و به جای بچهشون انتخاب میکنن و اجازه رشد روانی رو به بچهشون نمیدن. در نتیجه این بچه ها قدرت تصمیم گیری و مهارت حل مسئله رو فرا نمیگیرن.